وقتی که من ایثار عقیده داشتم برای تنها خاطر صلح و صلاح با خوری با راهبریت حزب نهضت اسلام در کجایی که نباشد رازگی دادم. اون چیزی که به امضا رسیده بود دایر به همه این موضوعات صحبت داشتیم و ما هر دو به یک اتفاق رسیدیم که از چی شروع میکنیم. ما با حزب تروریستی و اکستریمیستی نهضت یگان سازشنامه امضا نکردیم. این روز ساعتم با رازگی خدای تعالی و این چنین با دستگیری جناب عالی که اونا اولین شده از راه برا بعد اظهارات من چنین یک اقدام نیک کردند و چنین اظهارات کردند که شهر کابل آماده است برای چنین ملاقات. ما نه اینکه من و تمام مردم تاجیکستان از این خوشحال بودند. اینم واقعی تاریخی است. وقتی که من ایثار عقیده داشتم برای تنها خاطر صلح و صلاح با خوری با راهبریت حزب نهضت اسلام در کجایی که نباشد رازگی دادم واخوری کنیم و مناقشه های بین تاجیکان را با یکدیگر حل و فصل نماییم. آشتی ملی که به دست آمده است هم برای مردم، برای ملت تاجیک، برای شهروندان تاجیکستان صرف نظر از آن که از کدام ملت هستند یک هدیه مقدس و نعمت بزرگی است از جانب خداوند که برامون ارزانی شده است. باید همه با هم دوش به دوش یکدیگر بیستیم و این آشتی ملی را که اساس نجات ملت و کشورمون است باید که حفظ کنیم، از آن قدردانی کنیم. آن چیزی که ما پای قریب شده 3 سال که گفته شنید داشتیم، آن چیزی که به امضا رسیده بود دایر به همه این موضوعات صحبت داشتیم و ما هر دو به یک اتفاق رسیدیم که از چی شروع میکنیم. زینه به زینه به کدام چی باید برسیم. همه آن مقصدهایی که ما داریم برای وحدت و احیای تاجیکستان ما یک هستیم. انشاءالله اون چیزا هم دایر موضوع ما اتفاق میرسیم گفت شنید داشتیم، صحبت داشتیم. در اظهارات یک جایی ما آمده است که در آینده ما یک جایی به مقابل قوه هایی که ضد شرطنامه صلح و صلاح در تاجیکستان است یک جای مبارزه میبریم. واقعا دستاوردی که امروز هر یک تاجیکستانی اگر بخواهد که بگوید به ملت چی کردی تنها از صلح زیاد چیزی زیادی گفته نمیتونند، زیرا حالا برای ملت هیچ کس کاری خوب جز این صلح نکرده است. ما میتوانیم بگیم که این صلح دستاورد زیاد هم داشته باشد ولی دستاوردهای اساسی آن این همین تنگی و آرامی است. همه دیگر وظیفه ها، مسئولیت ها، وزارتخانه ها و دیگر چیزها اینها از بین میروند. اینا موقتی هستند. یک از امروز وزیر هست فردا نیست، یک از امروز منصب داره فردا نداره. ولی صلح که به دست آوردیم این باقی میماند. بله ما را میگویند که اپوزیسیا سهم خودش نتونست بگیرن، یعنی واقعا هم خیلی بود. ما از مقامات تنها از مقامات عالی کشور 251 مقام را باید میگرفتیم و همگی 46 مقام و ممکن بعد 3 مقام دیگر 49 مقام گرفته باشیم. خیلی فایدی کم هستیم. حتی
2-3% حقوق خود را نگرفتیم، ولی به خاطر چی؟ به خاطر همین آرامی، به خاطر همین صلح، به خاطر همین امنیت گذشت کردیم. جنگ تعمیلی شهروندی که با گناهی عظیمی رهبران حزب ملتکش یعنی سابق حزب تروریستی و اکستریمیستی نهضت و خواجگان خارجی آنها یعنی خائنان و دشمنان ملت تاجیک و دولت تازه استقلال تاجیکان رخ داد، باعث به هلاکت رسیدن بیش از 150,000 نفر شهروندان تاجیکستان گردید. مقصد اساسی آنها در تاجیکستان بنیاد نمودن دولت اسلامی و زوراً به سر مردم ما تحمیل کردن فرهنگ بیگانه بود. در رابطه با این میخواهم یک نکته مهم را بار دیگر خاطر نشان نمایم. ما با حزب تروریستی و اکستریمیستی نهضت یگان سازشنامه امضا نکردیم. ما با حزب تروریستی و اکستریمیستی نهضت یگان سازشنامه امضا نکردیم. حکومت مملکت سازشنامه عمومی استقرار صلح و رضایت ملی در تاجیکستان را با اتحاد نیروهای مخالفین به امضا رسانیده است.